برای شروع رج 16 هم 2 تا زنجیره میزنم و 5 تا زنجیره دیگه هم بهش اضافه میکنم. 1 2 3 4 5 که روی هم شد 7 تا زنجیره. و در ادامه بافتم به این که کاری ندارم میام روی پای کوتاه ها هستیم. 2 تا پای کوتاه رو رها میکنم. 1 2 روی کوتاه بعدی 1 پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 و تکرار میکنم. 1 2 رها روی پای سوم 1 کوتاه 1 2 3 4 5 اون رو تکرار میکنم. 1 2 رها روی کوتاه سوم 1 کوتاه 1 2 3 4 5 تا زنجیره میزنم. به همین شکل دور تا دور کارمون باید این بافت رو کاملش کنیم. ببافیمش. در آخر رج ببینید من پایه هام رو بافتم. به جای اینکه 5 تا کوتاه آخر رو که زدم 2 تا پایه برام میمونه. به جای اینکه 5 تا زنجیره بزنم میام 2 تا زنجیره میزنم. ابتدای بافتمون 7 تا زنجیره داشتیم دیگه. میام روی پایه کوتاه زنجیره دوم از پایین 1 2 یک پایه بلند میبافم و با یک پایه بلند اون رو به هم اتصال میدم طوری که بافتم این وسط بیفته. خب ما در انتهای بافتمون باید 36 تا فضای زنجیره‌ای داشته باشیم. و یه نکته دیگه برای اینکه مطمئن بشیم که بافتمون رو داریم درست انجام میدیم، این پای کوتاه‌ها پایین لباسمون روی لباس فرشتمون پای کوتاه‌ها درست روی پای کوتاه دوم از این 3 تا پای کوتاهی که توی هر کدوم از این قسمت‌ها بافته بودیم میرسه. خب پس 36. خب برای شروع رج 17 1 2 3 تا زنجیره میزنم و این حلقه‌ای که الان اینجا درست شده میام زیرش توی همین فضا 2 تا پایه بلند میبافم. 1 و 2. در ادامه 1 پایه متوسط 1 پایه کوتاه به این شکل. و دور پایه بعدی کوتاه بعدی البته اینجا 2 تا زنجیره است، به صورت برجسته از رو میگیرم و 1 پایه کوتاه میبافم. حالا توی فضای 5 زنجیره این بافت رو که اینجا میگم توی همه فضاهای 5 زنجیره باید تکرار بشه. ابتدا 1 کوتاه 1 پایه متوسط، همینجا 4 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 و 4 پایه بلند که بافتم توی همون فضا 1 پایه متوسط و 1 پایه کوتاه همونجا میبافم. دور پایه کوتاه 1 کوتاه به صورت برجسته از رو میبافم به این شکل. پس یک بار دیگه تو پایه بعدی تکرارش میکنم. 1 کوتاه 1 پایه متوسط 4 تا پایه بلند 1 2 3 و 4 همونجا 1 پایه متوسط 1 پایه کوتاه میبافم و دور پایه کوتاه به صورت برجسته از روی کوتاه میبافم به این صورت. خوب بافت رو به این شکل توی همه فضاهای زنجیره‌ای تکرار میکنیم. روی کوتاه هم که هر کدوم یک کوتاه برجسته از رو میبافیم. ما در واقع بافت خود فرشتمون به اتمام رسیده. ما الان باید حاشیه بافتمون رو داریم کامل میکنیم و اون رو بزرگترش میکنیم. کامل کنیم. خب در آخر رج در فضای اولمون ابتدای بافت 3 تا پای زنجیره زدیم به عنوان 1 پایه بلند، 2 تا پایه بلند، 1 متوسط، 1 کوتاه. حالا میام در ابتداش 1 پایه کوتاه 1 پایه متوسط و 1 پایه بلند کنارشون میبافم و در ادامه بست میزنم به زنجیره سوم از زنجیره شروع رج. این پایان رج 17 هم هست. حالا برای شروع رج 18 هم 1 2 زنجیره میزنم و میام بعد از 3 تا زنجیره، ببینید این 3 تا زنجیره بود که اینجا زده بودیم. خب بعد از اون توی این فضا
قلاب رو از پشت وارد میکنم، مثل همون بافتی که روی هفتیا میرفتیم. به این شکل به پشت میبرم تو فضای 5 زنجیره‌ایش. یک پایه کوتاه میبافم. حالا 5 تا زنجیره، 1 2 3 4 و 5. و در ادامه در دسته بعدی دیگه به این پایه ها کار ندارم. رو دسته بعدی این 4 تا پایه بلندی رو که بافتیم در نظر داشته باشید. 1 2 قلاب رو بعد از دومین پایه بلند وارد میکنم از پشت، به پشت میبرم. یک پایه کوتاه، 1 2 3 4 5 و 6 تا زنجیره میزنم. 5 تا. و در ادامه 5 تا زنجیره، 1 2 3 4 5. میام روی قسمت بعدی، روی این 4 تا پایه بلندی که بافتم 2 تا پایه بلندش رو جدا میکنم، قلاب رو به پشت میبرم، یک پایه کوتاه میبافم، 1 2 3 4 5 و این بافت رو تکرار میکنم. ببینید پشت بافت رو، این روی بافت هست، این هم پشت بافتمون. به همین ترتیب دور تا دور کارمون بافت رو تکرار میکنیم. خب من رج رو به انتها رسوندم. کوتاه آخر رو که توی این قسمت بافتم، حالا عوض 5 تا زنجیره 2 تا زنجیره میزنم، 1 و 2 و میام با یک پایه بلند روی کوتاه اولم کار رو به هم متصل میکنم، ابتدا و انتهای کار رو. به این شکل نخ من وسط قرار میگیره. حالا برای شروع رج 19 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم به عنوان یک پایه دوبل و 3 تا زنجیره دیگه هم میزنم، 1 2 3. ببینید دستم همینجاست. با این 3 تا زنجیره بست میزنم به ابتدای همون زنجیره اول از ستایی‌ها و یک پایه پیکوت میبافم. خب این حکم یک دوبل داشت برام دیگه. و در ادامه 2 بار نخ سر قلاب توی همین فضا میام 2 تا پایه دوبل میبافم، 1 و 2. به این شکل و دوباره همینجا یک پایه بلند، یک پایه متوسط و یک پایه کوتاه میبافم. این نیمه کاره. نیمه دیگه کار رو برمیگردیم آخر رج اینجا کاملش میکنیم. به این شکل. حالا اینجا این کوتاه و این زنجیره و اینا رو با هم میگیرم، یک کوتاه برجسته از رو میبافم به این شکل و وارد فضای 5 زنجیره میشم. این بافت رو دیگه تا آخر رج توی همه فضاها باید اون رو تکرار کنم. یک کوتاه میبافم، یک پایه متوسط، یک پایه بلند، 2 بار نخ سر قلاب، 2 تا دوبل میبافم، 1 و 2. دوبل دوم رو که بافتم 1 2 3 تا زنجیره، این 2 تا نخ رو اینجا میگیرم با یک بست، اون رو تبدیل میکنم به یک پایه پیکوت. دوباره بافت به قرینه تکرار، ابتدا 2 تا پایه دوبل میبافم، 1 و 2، یک پایه بلند همینجا، یک پایه متوسط، یک پایه کوتاه، دور پایه کوتاه هم به صورت برجسته از رو یک پایه کوتاه برجسته از رو میبافم. ببینید این میشه شکل بافتمون. خب این بافت رو باید توی همه فضاهای 5 زنجیره این پس تکرارش کنم. یک کوتاه، یک متوسط، یک پایه بلند، 2 تا پایه دوبل کنار هم دیگه، 1 و 2، 1 2 3 زنجیره تبدیل اون به یک پایه پیکوت، بافت به معکوس تکرار، ابتدا 2 تا پایه دوبل، 1 و 2، یک پایه بلند، یک پایه متوسط
و یک کوتاه توی این فضا. در ادامه دور پایه کوتاه هم به صورت برجسته از رو یک پایه کوتاه میبافم. این میشه شکل بافتمون. به همین ترتیب بافت رو دور تا دور کارم تکرارش میکنم. خب دوستان، من رج رو به پایان رسوندم. در آخر رجمون، در ابتدای رج نصف گلبرگمون رو بافته بودیم. بعد از اینکه این کوتاه برجسته از رو زدم، میام توی فضای زنجیره اولم اینجا یک پایه کوتاه، یک پایه متوسط، یک پایه بلند و یک پایه دوبل کنارشون میبافم. به این ترتیب من گلبرگم رو کامل کردم و میام بست میزنم به 4مین زنجیره شروع رج. 1 2 3 و 4، درست زیر پایه پیکوتم هست. به این صورت و رج رو به انتها رسوندم. به این شکل. برای شروع رج 20 1 2 3 تا زنجیره میزنم. میام وسط همین گلبرگ، یعنی وسط این 4 تا پای دوبلم، درست میشه زیر پای پیکوتم، قلابم رو به این شکل وارد میکنم، به پشت میبرم و یک پایه کوتاه 1 2 3 4 5 تا زنجیره میزنم و میام روی گلبرگ بعدی. این 4 تا دوبل رو در نظر داشته باشید. 2 تا دوبل رو رها میکنیم، درست وسط پایه پیکوت قلاب رو وارد میکنیم، به پشت میبریم، یک کوتاه 1 2 3 4 5. این رج تا پایان به همین صورت بافته میشه. قلاب رو از فضای بعد از دومین پای دوبلم وارد میکنم، درست زیر پیکوت میشه. یک کوتاه 5 تا زنجیره و به همین شکل اون رو تکرارش میکنم. ببینید این میشه پشت بافتمون. به همین صورت به آخر رجم که رسیدم، به جای 5 تا زنجیره 2 تا زنجیره میزنم. 1 2 و میام یک پایه بلند میبافم روی کوتاه اول. ببینید این 3 تا زنجیره که زده بودم، به این 3 تا زنجیره کار ندارم. میام روی پایه کوتاه با یک پایه بلند انتهای کارم رو به اول رجم وصلش میکنم. به این صورت. برای شروع رج 21 1 2 3 4 5 تا زنجیره میزنم. این 5 تا زنجیره به عنوان یک پایه سوبل. حالا 3 تا زنجیره دیگه میزنم. 1 2 3 به عنوان یک پایه، به عنوان برای پیکوت میزنم. این 3 تا زنجیره رو توی همون ابتدای بافت، یعنی میشه روی زنجیره 4م یک پایه بست میزنم، یک پیکوت بافتم. 1 2 3 بار نخسر قلاب میخوایم پایه سوبل ببافیم. درون همین حلقه 2 تا یکی اون رو انجام میدم. 1 2 3 4 توی 4 مرحله. دوباره همونجا 3 بار نخسر قلاب توی همون فضا یک پایه سوبل دیگه میبافم و در ادامه 2 بار نخسر قلاب پایه دوبل میبافم. 1 2 تا پایه دوبل و 2. همونجا یک پایه بلند میبافم. به این شکل ما یک نیمه گلبرگمون رو اینجا بافت زدیم و در ادامه دور پایه کوتاه همزمان هم این 3 تا زنجیره رو میگیرم، هم کوتاه رو یک پایه کوتاه برجسته از رو میبافم و روی گلبرگ تو فضای زنجیره بعدی بافت گلبرگ رو کاملش رو میریم. به این صورت که ابتدا یک پایه بلند، 2 بار نخسر قلاب، 2 تا پایه دوبل بعد ببافم. 1 و 2. در ادامه 3 زنجیره 2 تا پایه سوبل میبافم. 3 بار نخسر قلاب و تو 4 مرحله 2 تا یکیش رو انجام میدم. 3 بار نخسر قلاب، یک سوبل دیگه همونجا میبافم. در واقع ما 4 تا پایه سوبل میبافیم که بینشون یه پیکوت میزنیم. 1 2 3 تا زنجیره، 2 تا نخ سوبل ها رو میگیرم، اون رو تبدیل میکنم به یک پایه پیکوت و دوباره 3 بار نخ سر قلاب میگیرم،
میام توی همین فضا ادامه میدم کارم رو با بافت پایه سوبل. 2 تا سوبل به این صورت و در ادامه 2 بار نقصر قلاب همونجا 2 تا پایه دوبل میبافم. 1 و 2 توی همون فضا 1 پایه بلند میبافم. میام دور پایه کوتاه هم به صورت برجسته از رو 1 پایه کوتاه میبافم و بافت رو در فضاهای بعدی ببینید این شکل گلبرگمون هست. به این صورت اون رو تکرارش میکنم. پس بافتمون رو به همین شکل ادامهش میدیم. به پایان رجم که رسیدم توی فضای اول نصف گلبرگم رو بافتم. میام توی این فضا ابتدا 1 پایه بلند، همونجا 2 تا پایه دوبل، 1 و 2، 1 پایه سوبل و بست میزنم به زنجیره پنجمم. 1 2 3 4 5 از زنجیرهای شروع رجم که میشه درست زیر پای سوبلم هست به این شکل و رج 21 رو به اتمام میرسونم. حالا برای شروع رج 22 ابتدا 1 2 3 تا زنجیره میزنم. ببینید میام زیر همین دسته بعد از همین پای سوبل اول که میشه این زنجیره هام. خب قلاب رو از پشت، یه نخسر قلاب رو از پشت درست زیر پای دوبل وارد میکنم، به پشت میچرخونم و 1 پایه بلند میبافم. این 3 زنجیره جزو بافت محسوب نمیشه. 1 پایه بلند بافتم و 7 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5 6 7. میام روی گلبرگ بعدی. ببینید ابتدا 1 پایه بلند، 2 تا دوبل، 2 تا سوبل. بعد از سوبل دوم زیر پایه پیکوت قلاب رو وارد میکنم، به پشت میبرم. عذر میخوام، 1 بار دیگه. بعد از پایه سوبل 1 پایه بلند میبافم و 7 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5 6 7 و دیگه این بافت رو تا به انتهای رج روی هر دسته از گلبرگ هام تکرارش میکنم. 1 پایه بلند، 1 2 3 4 5 6 و 7 و بافت رو به همین شکل گفته شده ادامه میدم تا پایان رج 22. به این شکل میشه این پشت بافتمون. یک فضاهای 7 زنجیره‌ای رو آماده کردیم. ادامه بدیم. خب در پایان رجمون بعد از اینکه 7 تا زنجیره رو زدیم میایم بست میزنیم. ببینید این 3 تا زنجیره شروع رج بود، به این کار نداریم. بست میزنیم روی اولین پایه بلندمون و به این شکل رج 22 رو به پایان میرسونیم. حالا برای شروع رج 23 1 2 زنجیره میزنم. دور همین پایه بلندی که الان بست زدیم 4 تا پایه بلند برجسته از رو می بافم. 1. پس به اون 3 تا زنجیره ها کار نداشتیم. 2 3 و 4. 4 تا پایه بلند که بافتیم حالا 3 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 تا زنجیره و میام توی فضای زنجیره ایش روی زنجیره 4 زنجیره هامون رو بشماریم. 1 2 3 4. روی زنجیره 4 1 پایه بلند می بافم. دوباره 3 تا زنجیره 1 2 3 و میام دور پایه بلند بعدی بافت رو تکرار میکنم با 4 تا پایه بلند. 1 به این شکل میگیرم راحت تر بافته بشه. 2 3 و 4 و در ادامه 1 2
3 تا زنجیره و میام روی زنجیره ها، روی زنجیره چهارم 1 2 3 4 روی زنجیره چهارم یک پایه بلند، 1 2 3 تا زنجیره میزنم. دیگه همین بافت رو باید دور تا دور کار کاملش کنم. روی پایه بلندم میام 4 تا پایه بلند میبافم به صورت برجسته از روی 1 2 و تکرارش میکنیم 3 4 3 تا زنجیره 1 2 3 روی زنجیره چهارم از هفتایی ها 1 2 3 4 میام یه دونه پایه بلند میبافم، 3 تا زنجیره میزنم و روی پایه بلند بعدی 4 تا پایه بلند به صورت برجسته از رو میبافم. ببینید شکل کارمون به این شکل در میاد. اون رو ادامه بدیم. در آخر رج بعد از 3 تا پایه بلند آخر رو که بافتیم میایم روی این 4 تا پایه بلند رو به این زنجیرهای اول رج کار ندارم. روی اولین پایه بلند شروع رجم یک پایه بست میزنم. این زنجیره ها فقط برای حکم ارتفاع رو برای ما داره وگرنه توی بافت استفاده نمیشه ازش. برای شروع رج 24م 1 2 زنجیره دور همین پایه رو که الان بست زدیم، پایه بلند اولمون یک پایه بلند نیمه، پایه بعدی یک پایه بلند نیمه دیگه، همه رو با هم یکی میکنم یک ادغام. دور 2 تا پایه بعد هم به همین شکل هر کدوم یک پایه بلند نیمه میبافم، یعنی مرحله اولش رو میرم و همه رو با هم یکی میکنم. 1 2 3 تا زنجیره میزنم. میام دور پایه بلندم یک پایه بلند برجسته از رو میزنم. 1 2 3 4 5 تا زنجیره دوباره دور همین پایه بلند رو یک پایه بلند برجسته از روی دیگه میبافم به این شکل و در ادامه بافتمون 3 تا زنجیره میزنم و بافت رو تکرارش میکنم. میام روی این پایه های 4 تاییم 2 تا پایه اول هر کدوم یک پایه بلند نیمه، یک پایه بعدی هم یک بلند نیمه، همه رو با هم یکی کردم یک ادغام. 2 تا پایه بعد هم به همین صورت هر کدوم یک پایه بلند نیمه می بافم، همه رو با هم یکی کردم و 3 تا زنجیره 1 2 3 میام دور پایه بلندم یک پایه بلند به صورت برجسته از رو می بافم 1 2 3 تا 3 4 5 تا زنجیره دوباره دور همین پایه یک پایه بلند برجسته از روی دیگه می بافم. پس روی پایه بلند یک پایه بلند 5 تا زنجیره یک پایه بلند بافته میشه به این شکل و 3 تا زنجیره میزنم و میام روی پایه بلندام بافت پایه ادغامی رو به این صورت تکرار میکنم. میشه شکل بافتمون تا پایان رج. اون رو ادامه میدیم. خب در پایان رجمون بعد از اینکه 3 تا زنجیره آخر رو زدیم میایم بست میزنیم روی اولین پایه ادغامیمون. برای شروع رج 25م 1 2 زنجیره دور همین پایه ادغام اولم میام یک پایه بلند نیمه اینو کامل میگیرم. یک پایه بلند نیمه میبافم. دور ادغام بعدی یک پایه بلند نیمه، هر سه رو با هم یکی کردم و در فضای 2 تا زنجیره میزنم. دور پایه بلندم یک پایه بلند برجسته از رو میبافم. درون فضای 5 زنجیره 7 پایه بلند 1 2 3 4 5 6 و 7. در ادامه دور پایه بلندم یک پایه بلند به صورت برجسته از
رو میبافم. دوباره 2 تا زنجیره میزنم و این بافت رو تکرار میکنم، یعنی دور پای ادغام اولم 1 پایه بلند نیمه، دور ادغام بعدی 1 پایه بلند نیمه، همه رو با هم یکی میکنم. 1 2 زنجیره، دور پایه بلندم 1 پایه بلند برجسته از رو، درون فضای 5 زنجیره این وارد میشم، 7 تا پایه بلند رو اونجا میبافم. 1 2 3 4 5 6 و 7. در ادامه دور پایه بلندش 1 پایه بلند به صورت برجسته از رو میبافم. 2 تا زنجیره میزنم، دور ادغام بعدی رو میگیرم 1 پایه بلند برجسته از روی نیمه، دور ادغام بعدی هم 1 برجسته از روی نیمه، همه رو یکی میکنم. 2 تا زنجیره میزنم، دور پایه بلندم 1 پایه بلند برجسته از رو، درون فضای 5 زنجیره 7 تا پایه بلند، 1 پایه بلند برجسته از رو دور این پایه و به همین شکل گفته شده ببینید بافت رو تکرار میکنم دور تا دور کارم. به آخر رجمون که رسیدم دیگه 2 تا زنجیره نمیزنم، میام با یک پایه متوسط روی اولین پایه ادغامم در واقع اول آخر کارم رو به هم وصلش میکنم. برای شروع رج 26 1 2 زنجیره، دور این پایه ها رها، دور پایه بلند برجسته از رو 1 بلند برجسته از رو میبافم، 1 زنجیره میزنم. بعد میام این قسمت این پایه هایی که اینجا دارم 1 2 3 4 5 6 7 تا پایه دارم دیگه، میام بین این پایه بلند و این پایه بلند اول از این دسته هفتایی ها قلاب رو به این شکل از پشت کار وارد میکنم، به پشت میچرخونم، روی رج 20 زنجیره های رج 25 میفته، 1 پایه بلند میبافم به این شکل. خب دوباره بین پایه اول و دوم قلاب رو از پشت بافت وارد میکنم، به پشت میچرخونم، 1 پایه بلند میبافم، پایه بعدی که میشه پایه دوم و سوم به همین شکل اون رو تکرار میکنم. پایه بلندها به پشت بافته میشه به این شکل 1 2 3 4 و 5. فضای بعدی 6، فضای بعدی 7 و فضای آخر که میشه بین پایه بلند آخر و پایه بلند برجسته از رو هم یه دونه میبافم و به این صورت من 8 تا پایه بلند اینجا بافتم. این روی کاره، اینم که پایه بلندایی که پشت قرار گرفت و در ادامه 1 زنجیره میزنم. حالا میام دور این پایه بلند برجسته از روی که دارم 1 پایه بلند نیمه میبافم، اینا ادغامی ها رها میشه و زنجیره ها، دور پایه بلند برجسته از روی بعدی هم 1 بلند نیمه و همه رو با هم به این صورت یکی میکنم، ادغام کردم، 1 زنجیره میزنم. ببینید این شکل بافتمون هست. باید این شکل بافت رو دوباره تکرار کنم. میام توی اولین فضا، یعنی میشه بعد از پایه برجسته و اولین پایه بلند، قلاب رو به همون شکلی که گفتم وارد میکنم، 1 پایه بلند میبافم، بین پایه اول و دوم تکرارش میکنم و به همین ترتیب 2 3 4 5 6 7
و فضای آخر، پایه آخر و پایه بلند، بین پایه بلند برجسته از رو و 8. خب به این صورت که بافتم یک زنجیرم رو میزنم. حالا میام دور پایه بلند برجسته از روی رج قبل یک پایه بلند نیمه، ادغامی ها رها، زنجیرها رها، دور پایه بلند برجسته بعدی هم یک بلند نیمه، همه رو یکی میکنم و یک زنجیره میزنم و به همین شکل بافتم رو دور تا دور تکرارش میکنم. در آخر رجم این 8 رو که بافتم یک زنجیره میزنم، دیگه به این پایه ها کار ندارم. ببینید این دوتا زنجیره شروع رجمه، این هم پایه اولین پایه بلندمه. میام بست میزنم روی اولین پایه بلندم و در ادامه بافت برای رج 27مون که میشه رج پایانی، همینجا میام یک پایه کوتاه به صورت برجسته از رو می بافم. دور این ادغامی اولی که بافتیم هست. این رج میخوایم پایه معکوس ببافیم، یعنی همه پایه کوتاه بافته میشه، ولی عوضی که به جلو پایه کوتاه ببافیم به سمت عقب کار پایه کوتاه میبافیم. به این شکل که از روی اولین پایه قلاب رو وارد میکنم، رد میکنم به پشت، نخ میگیرم، یک پایه کوتاه، پایه بعدی به همین شکل. به این بافت پایه معکوس، پایه خرچنگی هم گفته میشه. برای حاشیه پتوها هم میتونید از اون استفاده کنید. این 8 رو میبافم روی 8 پایه بلندی که داشتم. میخوام پایه کوتاه میبافم و وقتی که به پایه برجستم رسیدم یک پایه کوتاه به صورت برجسته از رو میبافم و دوباره بافت رو ادامه میدم. روی هر کدوم از پایه ها یک پایه کوتاه معکوس میبافم به این شکل و بافت رو ادامه میدم. پس همینطور شد که میبینید روی پایه بلند تا هر کدوم یک پایه کوتاه معکوس و روی پایه برجستم یک پایه کوتاه به صورت برجسته از رو بافته میشه. ببینید به این شکل و اون رو ادامه میدم به این شکل. بافتمون به این شکل. این رج پایانی بافتمون هست. رج رو به انتها میرسونیم و بافت رو کامل میکنیم. امیدوارم که از این آموزش زیبا هم خوشتون اومده باشه. در انتهای بافتمون حتما باید کار سوزن کشی بشه. روی یک جای اون رو فیکسش میکنیم و از ابتدای بافت شروع میکنیم. ببینید این پایه ها، این گلبرگ ها باید به این شکل اینجا سوزن زده بشه. گلبرگ های بالاییش هم به همین شکل سوزن زده میشه به این ترتیب و با فاصله اتوی بخار میدیم و کارمون رو سوزن کشی میکنیم. امیدوارم که از این آموزش هم خوشتون اومده باشه. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. لایک و سابسکرایب یادتون نره تا یه روز دیگه و یه آموزش دیگه. خدا نگهدارتون.